هراتی که من میبینم، افغانستانی که من میبینم، امنیتی که من میبینم به اذن الله جل جلاله، عدالتی که من میبینم، شاید در 5 تا 10 سال چهره صنعتی شهر هرات بسیار تغییر بخوره. 1000 جریب زمین در منطقه پلیسرا و لوای 5 سرحدی، نزدیک لوای 5 سرحدی 1000 جریب زمین صرفا در هرات به شفقت امیرالمومنین سم مبارک برای صنایع کوچک و متوسط اختصاص داده شده است. 46000 جریب زمین در شرق هرات به هدایت مستقیم امیرالمومنین سم مبارک حفظه الله تعالی برای صنایع کلان در نظر گرفته شده است که اینا برق میخواه، انرژی میخواه و اینا امکانات میخواه، گاز میخواه که پروژه تاپی هم بخیر روان است. در مسئله برق عجب که رئیس صاحب عمومی برشنا اینجا حاضر هستند و جناب مولوی صاحب احمد جان بلال اینجا حاضر هستند. ما از آنها خواهش میکنیم به نمایندگی از ملت هرات و به نمایندگی از اداره هرات که مسئله خودکفایی هرات و افغانستان از برق را یک وظیفه دینی و یک وجیبه دینی بدانه. میلیون ها افغانی و دلار پول ما ماهوانه و سالانه از کشور خارج بشه صرفا به خاطر واردات برق. و ما در زمستان و تابستان همیشه صنعتکار ما و تاجر ما در مسئله برق وارداتی که قطع شد و کم شد و پلان شد و نوسات شد، ما همیشه اذیت هستیم و زنگ ها و تلفن ها و دفتر حضوری به دفتر و غیره و غیره. ای که ما بتوانیم به خودکفایی برسیم باذن الله جل جلاله، صنعت ما، تجارت ما و اقتصاد ما روز به روز رشد خواهد کرد. ما از زحماتی که در این مورد تا به حال کشیده شده هم تشکر میکنم به نمایندگی از ملت هرات و از این محترمین میخواهیم که در آینده به تمام افغانستان و امروز که مقتضای حال از هرات است به هرات توجه بشه و که خدای خواسته به توفیق الله تعالی ما هر چه زودتر در مسئله تولید انرژی و برق خودکفا شویم.